کوه آن روز سنگین تر از همیشه بود، نه از سنگهایش، از پیکر جوانی که بر شانه های برادرش به خانه بازمی گشت. این تمام اندوه سرزمینی است که قامت انسان را خم کرده بود و کوه سالهاست نام آدمیان را به خاطر نمی سپارد. اما آن روز تنها یک جمله را تا دورترین دره ها پژواک داد. برای یک تکه نان و نان چه واژه کوچکیست، برای این همه مرگ چه واژه کوچکیست، برای مادری که هر غروب نام فرزندش را از سنگی سرد صدا میزند. چه واژه کوچکیست برای کودکی که پیش از آن که خندیدن را بیاموزد ترس را به ارث برده است. وطن خاک نیست، مرز نیست، پرچم نیست، وطن جایی است که رنج یک انسان رنج همه باشد و آزادی روزی آغاز می شود که هیچ دستی در کنار دست دیگر تنها نماند. وطن خاک نیست، مرز نیست، پرچم نیست، وطن جایی است که رنج